تیتر اول امشب: در آخرین روز سفر پاپ به عراق، رهبر کاتولیک‌های جهان به اربیل رفته. 10,000 نفر در مراسم عشای ربانی با حضور او شرکت کردند. سرانجام بودجه 1400 در آخرین روزهای سال در مجلس تصویب شد. سنگین‌تر شدن کفه درآمدهای مالیاتی در مقایسه با نفت. سرنوشت یارانه ها چه خواهد شد؟ و نازنین زاغری، شهروند ایرانی بریتانیایی، بعد از 5 سال آزاد شد، اما آیا به خانه باز می‌گردد؟ دادگاه انقلاب به دنبال پرونده جدید علیه او. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. پاپ فرانسیس در سومین روز سفرش به عراق با حضور در شهر اربیل مراسم عشای ربانی رو با حضور 10,000 نفر در ورزشگاه فرانسوا حریری برگزار کرد. پاپ امروز صبح هم در خرابه‌های موسل که از زمان داعش به جا مونده، از بازگشت مسیحیان به این شهر و همزیستی مسالمت‌آمیز پیروان ادیان گفت. امروز تاکید می‌کنیم که برادری قوی‌تر از برادرکشی است و امید قوی‌تر از نفرت و صلح قوی‌تر از جنگ. باید برای تمام قربانیان خشونت، نفرت دعا و نیایش کنیم. صداهایی که هرگز توسط کسانی که با سوء استفاده از نام خدا راه تخریب و نابودی را در پیش گرفتند خاموش نخواهد شد. پاپ فرانسیس دقایق پیش از اربیل به بغداد بازگشته و قرار فردا صبح به واتیکان بره. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اربیل عراق. همکارم تروسک صادقی از این شهر با ماست. تروسک، همین تصویری که می‌دیدیم چقدر تصویر تکان دهنده‌ای هست در روبروی این خرابه‌ها و با حضور 10,000 نفر در سرزمینی در جایی که نه چندان در زمان گذشته همین گروه دولت اسلامی یا داعش داشت اونجا در واقع سر مخالفانش رو می‌برید. الان رهبر یک کلیسای کاتولیک داره در بین طرفدارانش صحبت میکنه. مراسم امروز در اقلیم کردستان در اربیل، همونطور که شما هم اشاره کردید، در فرانسوا حریری پایان گرفت تحت تدابیر امنیتی و البته در امنیت کامل با حضور 10,000 نفر. همونطور که شما هم اشاره کردید، دیدار با البته پس از دیدار با مقامات اقلیم کردستان و بعد از اینکه به موصل رفت، به دشت نینوا، کهن‌ترین مناطق مسیحیان که بعد از سال 2014 تا 2017 بیشترین خشونت‌ها متوجه اونا شد و اونا ناچار شدن مناطق خودشون رو ترک بکنن. همونطور که شما هم اشاره کردید، پاپ فرانسیس به اونجا رفت و اونجا پیامی رو در مورد خشونت و افراطیگری که در موصل در نینوا متوجه مسیحیان شده بود صحبت کرد. اون در بخشی از دیدار به کلیسای قرقوش رفت، مکانی که بسیار مهم بود از جهت اینکه اون کلیسا کاملا به دست داعش تخریب شده بود و شهروندان زیادی، صدها تن در داخل اون کلیسا به دست داعش یا سر بریده شدند یا تیرباران شدند و اون کلیسا بعداً البته بعد از اینکه گفته شد که پاپ فرانسیس به عراق سفر میکنه، کمک شد به اینکه بازسازی بشه دوباره از نو. اما برای رسانه ها بسیار مهم بود این سفر، برای عراقی ها، برای مسیحیان بسیار مهم بود از چند جهت مختلف. از جهت اینکه اول پاپ فرانسیس به کشوری اومد که تا 3 روز قبل از سفر اون شاهد بیشترین خشونت های داخلی، نزاع‌های طایفه‌ای بوده. اعتراضات ضد دولتی همچنان در این کشور وجود داره و معترضان ترور میشن، معترضان کشته میشن یا دستگیر میشن. از طرف دیگه از این جهت مهم بود برای مسیحیان که پاپ فرانسیس با چشم خودش دید مناطقی که ویران شدن به دست گروه‌های تندرو و خشونتی که علیه اونها اعمال شده. اما سوالی که اینجا برای همه شهروندان عراقی، برای مسیحیان خصوصا پیش اومده اینه که آیا بعد از این سفر پاپ فرانسیس این امنیتی که در این 3 روز عراقی‌ها شاهدش بودن پاپ فرانسیس اینجا بود، آیا همچنان باقی خواهد ماند؟ همچنان صلح و برابری و همزیستی که اون دعوت کرد ازش که عراقی‌ها اون رو پیرو بکنن، آیا همچنان در عراق ادامه خواهد داشت یا نه؟
ممنونم از تو تروسک صادقی، همکارم در اربیل عراق. عرفان ثابتی، پژوهشگر علوم اجتماعی هم از منچستر به ما پیوسته. آقای ثابتی، کل منطقه بالاخره در این سالها درگیری‌های مختلف قومی و مذهبی داشته، از ایران بگیرید تا لبنان، بالاخره خیلی آشنا نیست منطقه با تسامح. حالا یک کشورهای مثل لبنان شاید کمی بهتر، جای دیگری کمی بدتر. فکر می‌کنید سفر پاپ به طور کلی چقدر میتونه تاثیر بگذاره روی کاهش این تنش‌ها در منطقه؟ خیلی ممنون. ببینید، اصولا اصل آزادی دین در قانون اساسی حدود 90% از کشورهای دنیا گنجانده شده، اما در بین این 17 کشور مسلمان خاورمیانه فقط مصر و عراق، قانون اساسی جدید عراق هست که آزادی دینی رو به رسمیت میشناسه. یعنی وضع خاورمیانه کشورهای مسلمانش با 90% دنیا به معنای واقعی کلمه فرق داره. اما همین عراق از نظر 29 تبعیضی که کارشناسان تبعیض دینی میشناسن، هر 29 تبعیض در خاورمیانه وجود داره و در عراق هم از اون 29 تبعیض تعداد زیادیش وجود داره متاسفانه. یعنی اون 29 تبعیض رو اگر ضرب در 2 بکنی، 0.12 مطابق نوع کدگذاری که آمار شناسان انجام میدن 58 باشه حد اکثر تبعیض، در عراق 41 باز تبعیض علیه مسیحیان، یعنی بازم خیلی زیاده. و ما یادمون نره که پاپ با احمد طیب امام الازهر 3 بار دیدار کرده. ایشون در اصل نماینده تعداد اکثریت مسلمانان دنیا هست برخلاف آقای سیستانی، اما نتیجه اون 3 دیدار و حتی امضای سند برابری انسانی چه شد؟ پاپ حتی در سال 2017 به مصر هم سفر کرد. درسته دیگه داعش اونجا نیست در مصر که مثلا کلیساها رو آتش بزنه و بمبگذاری کنه، اما همین امروز که من با شما صحبت میکنم در مصر که پاپ اونجا رو رفته و 3 بار هم با امام ازهر در خارج از مصر حداقل دیدار کرده، خود نشریه ارتش مصر مقاله می نویسه درباره کافر بودن مسیحیان. مدارس دولتی کتابشون میگن اسلام تنها دین حقیقی، تصویر نامطلوبی از یهودیان مسیحا ترسیم میکنن. رسانه‌های دولتی و امامان منسوب الازهر مسیحیت و یهودیت رو مسخره میکنن، میگن اینها ادیان تحریف شدن و باطله. خود پلیس وقتی به قبطی‌ها مسیحیای مصر حمله میشه چندان دفاع نمیکنه، بازجویی نمیکنن، در اصل دادخواهی انجام نمیشه. یعنی همین مسئله اگر در مصر هست، گذشته آینده آینه است. یعنی گذشته معاصری که در مصر ما میبینیم پس از سفر پاپ، همین هم در عراق هست. یعنی الان در موصل اکثر مسیحیان فرار کردن، رفتن به 50% در بغداد هستند و 40% 90% مسیحیان در بغداد هستند یا در شمال عراق در کردستان، اربیل و دوهوک و کرکوک. در موصل فقط 60 خانواده مسیحی، اونها هم عمدتاً برای بازسازی این کلیسا برگشتن به اونجا، چون متاسفانه این حرکت پاپ فرانسیس خیلی مثبته، اما تا هنجارها و ارزشها تغییر نکنن، اقدامات رهبران خیلی تأثیر ملموس محدود و حتی شاید متاسفانه کوتاه مدت و ناپایداری داشته باشه. بله. چون اون از هنجار، اون قبیله گرایی باید تغییر کنه، به اون برادری انسانی برسیم ما، وگرنه بله. دیدار میکنن در مصر ولی هنوز همون مشکلات رو قبطیان مسیحیان مصر وجود داره. در عراق هم بله. اگه ملاحظه بفرمایید همین داستان متاسفانه هست. یعنی این تصویری که در نشریات در مدارس ارائه میدن خیلی مهمتر از اون هست که یک رهبری با رهبر دیگه دیدار بکنه. ممنونم از شما. ببخشید فرصت ما محدود هست. عرفان ثابتی، پژوهشگر علوم اجتماعی از منچستر، سپاسگزارم. بالاخره بعد از مدت‌ها جنگ و جدال بین مجلس و دولت، دیشب بودجه 1400 در آخرین روزهای سال 99 تصویب شد و به شورای نگهبان فرستاده شد. در بودجه 1400 تامین هزینه‌های دولت که در لایحه اولیه کفه درآمدهای نفتیش سنگین‌تر از اینها بود، حالا بیشتر بر درآمدهای مالیاتی متمرکز شده، مثل افزایش مالیات مالکان خانه‌های خالی، چهره‌های اثرگذار در شبکه‌های اجتماعی و یا وارد کنندگان خودروهای گران قیمت. دلار 4200 تومانی که مجلس و دولت مدت‌ها بر سر اون مجادله داشتن و مخالفان میگفتن موجب افزایش راندخواری و فساد اقتصادی میشه، هم در سال آینده بدون تغییر مونده. دولت معتقده که حذف ارز 4200 تومانی که به وارد کنندگان کالا تعلق میگیره باعث گرونی بیشتر میشه. میزان یارانه ها هم که یکی دیگر از موضوعات مورد اختلاف بود بدون تغییر باقی مونده. کمیسیون تلفیق بودجه مجلس اول تصویب کرده بود که یارانه های نقدی 2 برابر بشه، اما با وجود گرانتر شدن مواد غذایی و کالاهای اساسی که قیمتشون در بعضی موارد حتی 2 برابر شده، مجلس در نهایت همون یارانه های سال 99 رو بدون تغییر برای سال آینده هم تصویب کرده.
هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم ایتالیا با ماست. آقای چاوشی، سال 94 قرار بود که این قانون یارانه‌ها دیگه در واقع به پایان برسه و حذف بکنن و بازار رو به شکلی برگردونن به حالت آزاد. الان با این شرایط موجود و دشواری‌هایی که برای فروش نفت هم دارن و در واقع در این بودجه به نظر میاد بیشتر تمرکزشون بر درآمدهای مالیاتی هست، چرا همچنان این بحث یارانه‌ها ادامه داره و چقدر اصلا در توان دولت هست که بودجهش رو تامین کنه؟ ببینید، من بذارید اینجوری جواب بدم. کلا بودجه دولت تو ایران تبدیل شده به یه غول بیشاخودم که هیچ کس نمیتونه رامش کنه. این مجلس روزهای اولی که بودجه اومده بود خیلی ازش انتقاد کرد. نماینده ها اومدن گفتن این بودجه تورم‌زاست، کسری عملیاتیش بیشتر از 300,000 میلیارد تومانه، ولی در نهایت چیزی تغییر نکرد. بودجه حالا بیشتر از 400,000 میلیارد تومان کسری تراز عملیاتی داره و تورم‌زاتره. همونطور که شما گفتید دلار 4200 تومانی که عامل رانته و همه اقتصاددانا گفتن باید حذف بشن، در نهایت برگشت سر جای اول. امروز دیدم آقای همتی رئیس کل بانک مرکزی هم از بودجه انتقاد کرده و گفته نتیجه این بودجه میتونه انتشار پول پرقدرت و رشد نقدینگی باشه که معنای نهاییش تورم بیشتره. مسئله یارانه هم یه مسئله کهنه شده تو اقتصاد ایران. واقعا دولت الان نمیتونه اضافهش کنه و نمیتونه همین روند رو ادامه بده، چون مقدارش واقعا خیلی ناچیز شده. ارزش واقعی یارانه های نقدی الان تقریبا 1/6 تا 1/7 اون زمانیه که شروع شد این کار. اما درباره لایحه بودجه اینم اضافه کنم که این لایحه در نسخه‌ای که دولت داده بود یه لایحه بد بود، در مجلس بدتر هم شد. تنها امید اینه که تحریم ها برداشته بشه و پول نفت برسه به دست دولت. در اون صورت هم البته شاید تورم شدید نداشته باشیم، ولی اونم هزینه های خودش رو داره. تولید داخلی سرکوب میشه و بیکاری افزایش پیدا میکنه. ممنونم از شما. هادی چاوشی، روزنامه‌نگار اقتصادی از روم پایتخت ایتالیا با ما. نازنین زاغری رتکلیف آزاد شد. امروز حکم 5 سال زندان خانم زاغری تموم شد. نازنین زاغری 5 سال پیش در سال 95 موقع برگشتن به بریتانیا در فرودگاه امام بازداشت شده بود و به اتهام جاسوسی به 5 سال زندان محکوم شد. خانم زاغری مدتی بود که به خاطر شیوع کرونا در زندان‌ها با پابند الکترونیکی در منزل والدینش حبس خانگی بود. پابند الکترونیکی او هم امروز باز شده، اما همزمان به اتهام تبلیغ علیه نظام وقت دادگاه دیگری برای او تعیین کردند. بردیا افشین همکارم اینجا در استودیو با ماست. بردیا، گمان می‌کنم برای خانواده او حس تلخ و شیرینی از یک طرف آزادی او و از یک طرف دیگه دلهره برای یک دادگاه دیگر. پرونده باز شده و پرونده بسته شده درست در یک روز. این حرف ریچارد رتکلیف بود که ساعتی پیش باهاش صحبت می‌کردم و همین بهم گفتش که یه احساس دوگانه داره. اشارهش به اون خبر خوب بود که بالاخره اون پابند الکترونیکی باز شده، ولی خب نگران اتفاقی که هفته بعد میافته، یعنی جلسه دوم رسیدگی به اتهام‌های او. البته گفتش که وقتی با نازنین صحبت کرده، نازنین بهش گفته که نمیخواد به هفته بعد نگاه کنه، اصلا نمیخواد بهش فکر کنه. امروز میخواد از این آزادی که نسبی که داره لذت ببره. به داخل شهر رفته بعد از مدت‌ها و همینطور بعد از مدت‌ها تونسته که به مادر بزرگش سر بزنه، خواسته از روزش استفاده کنه. پرونده بسیار پیچیده‌ای است. شاید اون اوایل کسی فکر نمی‌کرد که 5 سال به طول بکشه و الان در یک سطح دیگری واقعا داره بررسی میشه. در واقع یک دعوای دیپلماتیک است بین ایران و بریتانیا. دعوای بین دو تا حکومت بریتانیا و ایران. دومینیک راب واکنش نشون داده. در واکنشش اشاره به عبارت آزادی نداشته، فقط گفته استقبال میکنه از اینکه این پابند الکترونیکی باز شده. بیانیه‌اش از در واقع لفظ شدیدی از الفاظ شدیدی استفاده کرده، خواسته که ایران سریعا نازنین زاغری رو آزاد کنه، اما گفته که همچنان این رفتار ایران غیر قابل قبوله. 4 تا وزیر امور خارجه بریتانیا بر سر این پرونده درگیر بودن، همشون مؤکداً نازنین رو بیگناه میدونستن و این سایه طرح اتهام ها همواره بالای سر نازنین بوده و اون رو همواره رفتار غیر قابل قبول میدونستن. شهریور ماه وقتی در یک جلسه اتهام ها ایراد شد به نازنین، دومینیک راب گفتش که این عمل منزجر کننده است. آبان ماه وقتی جلسه اول رسیدگی به این اتهام ها برگزار شد، ریچارد رتکلیف گفتش که این اتهام ها همون اتهام های پیشینه و شواهد هم همون شواهد پیشینه، اتهام هایی که همواره رد شده. بر همین وقتی با ریچارد رتکلیف صحبت می‌کردم به من گفتش که به نظرش میرسه این بازی استراتژیک ایران همچنان ادامه داره، بازی که به نظر میاد فقط بر سر بازخواهی به زعم خانواده نازنین زاغری، بازخواهی جمهوری اسلامی ایران از بریتانیا. ممنونم از تو بردیا افشین همکارم اینجا در استودیو با ما.
طبق آخرین آمار تا این لحظه اسرائیل بالاترین میزان واکسیناسیون رو در جهان داره و بالای 99% شهروندانش رو واکسینه کرده. با تصویب کابینه اسرائیل از امروز رستوران‌ها، بارها و جاذبه‌های گردشگری اجازه فعالیت دارند. همزمان عملیات واکسیناسیون شهروندان فلسطینی که در اسرائیل یا شهرک‌های اسرائیلی نشین کرانه باختری کار می‌کنند به تعویق افتاده. این عملیات قرار بود که همین امروز شروع بشه. اشکان صفایی همکارم از اورشلیم با ماست. اشکان، چه شده که به تعویق افتاده واکسیناسیون فلسطینی ها؟ بله، خب اون چیزی که در واقع دولت اعلام کرد این بود که به دلیل برخی از مسائل در واقع ادمینستریتیو بوده که به تأخیر افتاده و الان اعلام شد که از فردا صبح عملیات آغاز میشه، عملیات واکسیناسیون. ما فقط در مورد تعداد واکسیناسیون بگم که 55% کل جمعیت اسرائیل تا الان واکسینه شدن، چون فقط در واقع 70% جمعیت اسرائیل بالای 16 سال هستند و میتونن که این واکسن رو دریافت بکنند. اما از امروز در واقع بخش بزرگی از اقتصاد اسرائیل هم بازگشایی شد. رستوران‌ها، کافه‌ها، بارها، غذاخوری‌ها توی هتل‌ها، سالن‌های برگزاری مراسم، اینها از امروز همشون اجازه پیدا کردن که با برخی محدودیت‌ها کار کنن. مهمترین محدودیتی که اینها دارن این هست که افرادی رو فقط میتونن به داخل در واقع رستوران، بار، کلاب یا حالا در واقع سالن‌های برگزاری مراسم راه بدن که یا هر دو دوز واکسن کرونا رو زده باشن و یا اینکه در واقع در ماه‌های گذشته بیماری کرونا رو گرفته باشن و بهبود پیدا کرده باشن. اینها کسایی هستن که میتونن راه بدن و محدودیت‌هایی هم در مورد تعداد افرادی که میتونن درون مکان باشن دارن. برای رستوران‌ها و بارها 75% ظرفیتشون تا نهایتاً 100 نفر هست و برای مراکز در واقع سالن‌های برگزاری مراسم مثل عروسی برای اونها تا نهایتاً 300 نفر و 75 و 50% ظرفیتشون هست. همزمان فرودگاه بنگوریون تل‌آویو هم از امروز در واقع فعالیت‌هاش گسترش پیدا کرد و در واقع شهروندان اسرائیلی که نزدیک 2 ماه بود در خارج کشور گیر کرده بودن و نمیتونستن برگردن، حالا میتونن به کشور برگردن و حتی دیگه لازم نیست به هتل‌های قرنطینه هم برن، میتونن در خود خونه قرنطینه‌شون رو ادامه بدن و در واقع واکسیناسیون خود مردم اسرائیل هم همچنان ادامه داره. هنوز نزدیک به 1 میلیون نفر هستن که واکسن نزدن. بخش عمده این افراد در واقع افراد زیر بین 25 تا 35 سال هستند و در واقع در جامعه اعراب اسرائیل و یهودیان اولترا ارتدوکس. ممنونم از تو همکارم اشکان صفایی از اورشلیم با ما. اتحادیه اروپا اما که تا اینجا در واکسیناسیون علیه کرونا به نسبت آمریکا و بریتانیا عقب مونده، حالا دست به دامن آمریکا شده تا واکسن آسترازنیکا رو به اروپا صادر کنه. اروپا مرگبارترین سال رو بعد از جنگ جهانی دوم پشت سر گذاشته. این نقشه واکسیناسیون کرونا در اروپا است. همونطور که می‌بینید بریتانیا از همه کشورهای دیگر اروپایی جلوتره. البته در جهان هم یکی از چند کشوری که تا اینجا حدود 1/3 جمعیتش رو دست کم در دوز اول واکسینه کرده. بریتانیا و روسیه زودتر از همه در اروپا یعنی اواسط آذر ماه واکسیناسیون رو شروع کردن. بریتانیا تا همین ساعت بیش از 22 میلیون نفر رو واکسینه کرده. واکسیناسیون اول از سالمندان و بیماران شروع شد و الان تقریبا رسیده به رده سنی 40 تا 49 سال. وزارت بهداشت هم گفته تا مرداد ماه همه جمعیت بزرگسال رو واکسینه میکنه. توی اروپا به غیر از بریتانیا تا به حال فقط صربستان بیشترین واکسن رو زده. یک دلیل کندی واکسیناسیون در کشورهای اروپایی اینه که بریتانیا و چند کشور دیگه زودتر و بیشتر از بقیه واکسن پیش خرید کرده بودند. بریتانیا تا امروز 375 میلیون دوز واکسن پیش خرید کرده که به تدریج داره تحویل میگیره. اما در مورد اروپا مشکل اصلی اینه که تولید واکسن به نسبت تقاضا در خود اروپا خیلی کمتره. حالا کار به جای کشیده که وزارت بهداشت سوئیس، کشوری که تا الان فقط 10% از جمعیتش رو واکسینه کرده، گفته از هر جای دنیا که واکسن داشته باشن خریداری میکنیم. بدترین وضعیت رو هم بین کشورهای اروپایی این کشورهایی دارن که پشت سر من میبینید که تعداد واکسیناسیون در اونها خیلی ناچیز بوده، جای مثل مولداوی و کوزوو. حالا ببینیم در هر کشوری چه گروههایی در اولویت واکسیناسیون قرار گرفتن. در ترکیه، صربستان، بلغارستان
و جمهوری چک که الان دیگه بهش چکیا میگن، مسئولان دولتی اول از همه واکسن رو به خودشون زدن. در این کشورها که به رنگ آبیان اول به سالمندان زدن و بقیه کشورها که به رنگ سبز رو نقشه میبینید کارمندان بیمارستان‌ها و بخش بهداشت و درمان در اولویت قرار گرفتن. دکتر مازیار اشرفیان بناب، متخصص ژنتیک پزشکی از ساندرلند با ماست. آقای اشرفیان بناب، روند واکسیناسیون اینجا در بریتانیا چطور بوده که یکی از بهترین کشورها دست کم اینجا در اروپا به نظر میاد در زمینه واکسیناسیونه؟ با سلام و درود خدمت شما و بینندگان محترم برنامه. عرض کنم خدمت شما جناب فرزاد که در واقع در انگلستان اون چه ما به عنوان برنامه واکسیناسیون میشناسیم یک برنامه کاملا ملی هست. این رو لازمه بهش دقت کنیم که سیاستمداران، جامعه علمی، تمام دانشگاه هایی که کار ریسرچ و تحقیقات علمی انجام میدن، حالا در این مورد در خصوص بیماری های عفونی و بیماری های ویروسی و همینطور عموم مردم، همه دست به دست هم دادن و برای در واقع ریشه‌کن کردن کرونا از جامعه انگلستان یا حالا بگیم بریتانیای کبیر همگام هستن، همراه هستن، همه به هم کمک میکنن و نظرات همدیگر رو میشنون. من فکر میکنم یکی از مهمترین عللی که برنامه واکسیناسیون در بریتانیا بسیار موفق بوده همه جانبه بودن این برنامه است. ببینید برنامه‌ای بوده که گذشته‌نگر بوده، از تجارب قبلی کشور و حتی تجارب قبلی دنیا در برخورد با اپیدمی یا پاندمی های قبلی مثل ابولا استفاده کردن. همزمان علیرغم اینکه دارن برنامه ریزی میکنن و عمل میکنن برای جلوگیری از ابتلاع مردم و انجام واکسیناسیون، در واقع دارن یاد میگیرن و تحقیقات و تجربیات بسیار متعددی در دانشگاه ها داره انجام میشه. و نکته بسیار مهمتر من فکر میکنم اینه که بریتانیا به عنوان یک کشور، به عنوان یک حکومت، به عنوان یک دولت و همینجور مردم بریتانیا دارن از برنامه واکسیناسیونی که امروز اجرا میشه و از برنامه مبارزه با کووید درس‌های بسیار ارزشمندی میگیرن برای آینده. مطمئناً کووید 19 یا این پاندمی کنونی آخرین پاندمی در جهان نخواهد بود. ممکنه در آینده ویروس‌های بسیار خطرناکتر و بدتری در واقع گریبانگیر جامعه جهانی بشن. من فکر میکنم مهمترین علت موفقیت برنامه واکسیناسیون در بریتانیا در واقع جامعه بودن اونه و یک برنامه کاملا ملی و در واقع رو به رشد بوده. ممنونم از شما دکتر مازیار اشرفیان بناب از ساندرلند با ما. و آمار تا اینجا، البته امروز روز تعطیل هست و آمار کمی معمولا رو یک شنبه با تأخیر منتشر میشه، ولی آمار مرگ و میر کرونا امروز در بریتانیا تا به اینجای کار 0 بوده. امروز مردم سوئیس پای صندوق‌های رای رفتن و در یک همه پرسی به ممنوعیت استفاده از روبنده در اماکن عمومی رای دادن. دولت و پارلمان و بعضی احزاب سوئیس مخالفت خودشون رو با تصویب این قانون از قبل اعلام کرده بودند. این ممنوعیت پوشیدن روبنده در انظار عمومی شامل حال مسافرانی که به سوئیس میرن هم میشه. امید حبیبی نیا از لندن با ماست. امید، اصلا کلا چقدر مسلمانانی که روبنده میزنن در سوئیس زیاد هستن که این تبدیل به یک دغدغه شده بود؟ بر اساس نظرسنجی که دانشگاه لوتسرن انجام داده سال گذشته، اتفاقا نظرسنجی دوباره تکرار شده، تقریبا کسی در سوئیس از برقع استفاده نمی‌کنه. تقریبا تعدادی کمی ممکنه که از نقاب استفاده بکنن، ولی مشکل اساسی در کانتون‌هایی هست مثل ژنو. از مشکل از نظر کسانی که موافق این به اصطلاح رفراندوم بودن، از کشورهای عربی و مسلمان میان وارد مثلا کانتون‌های مثل ژنو یا کانتون‌های مثل زوریخ میشن و اونجا به این ترتیب رفت آمد میکنن که حالا با این رفراندومی که تصویب شد اونها هم اجازه ندارن که این کارو بکنن، علیرغم اینکه در برخی از این کانتون‌ها قبلا قوانین فدرال در این زمینه، در این رفراندوم های محلی شده بود و ممنوع شده بود، ولی به هر حال این رفراندوم ملی هست و ممنوع شده در کل سوئیس. حالا جالب اینه که در این دوران کرونا همه ما به شکل انگار روبنده داریم با این ماسکا، ولی میخوام ازت بپرسم که موافقان و مخالفانش چه میگفتن در این مدت؟
خب ببینید این یکی از طرحهایی است. ببینید در سوئیس اینجوری هستش که اگه شما 100,000 تا رأی جمع بکنید میتونید یک طرحی رو به رفراندوم بگذارید و مردم برن رأی بدن و اگه بیشتر از 50% یعنی 50 و خورده درصد رأی بیاره تصویب شده. البته رأی کانتون‌ها هم باید لحاظ بشه. مثلا اینجا 18 کانتون رأی مثبت دادن، فقط 5 کانتون رأی منفی دادن و تا همین الان نزدیک به 51.21% که تقریبا آرا تمام شده، چون بیشتر آرا در واقع پستی هست و تعداد خیلی کمی با همین محدودیت‌های کرونا هم امروز رفتن و رأی دادن، یا پستی هست یا الکترونیک آرا قبلا شمرده شده بود. با این 51.21% در واقع هر طرحی رو میشه در واقع به رأی گذاشت و تصویب کرد. این طرح هم تصویب شده. بنابراین وقتی که ما با این وضعیت روبرو هستیم که مخالفان میگن که این ممکنه که وضعیت مسلمان ها رو به خطر بندازه، همین امروز، همین ساعتی پیش، مرکز شورای اسلامی مسلمانان در سوئیس اظهار تأسف کرد از تصویب این قانون، تصویب این طرح در واقع و ممنوع شدن برقه در سوئیس، در حالی که فمینیست ها مثلا یا بعضی از احزاب چپ موافق این طرح بودن، میگفتن که میتونه به حقوق زنان اهمیت بیشتری بده. در ضمن احزاب راست هم که طبیعتا مخالف افراطگرایی اسلامی هم هستن از پشتیبانان قوی بودن، ولی به هر حال این طرحی بود که مردم در واقع پشتیبان اصلیش بودن. طرح مردمی بود. 23مین طرح مردمی بود که به رأی 20 ثانیه داریم به پایان برنامه. ممنونم از امید حبیبی همکارم از لندن با ما میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی بدرود.